What was Sir Alex Ferguson's greatest quality, would you say, as a manager? What was Sir Alex Ferguson's greatest quality as a manager? What would you say as a manager? به نظر شما بهترین ویژگی سر الکس فرگوسن چی بود به عنوان یک مدیر؟ What was Sir Alex Ferguson's quality? بعضی ها میگن چون یک کلمه یک معنی رو پیدا میکنن از یک کلمه دیگه میگن همینه، فقط همینه. یک کلمه میتونه چندین معنی داشته باشه. الان نگید که quality یعنی کیفیت. quality اینجا به معنای ویژگیه. What was بهترین ویژگی greatest quality. Great یعنی عالی، عالی ترین greatest. What was Sir Alex Sir یعنی چی؟ اون لقبی که میگن Sir یعنی آقا. حالا به یه نفر توی بریتانیا یه لقبیه به افراد بالا رنگ میگن Sir. Sir Alex Ferguson's greatest quality as a manager. manager یعنی چی؟ مربی. مربی رو میگن manager. از نظر شما سر الکس فرگوسن بهترین ویژگی سر الکس فرگوسن از دید مربیگریش چی بوده؟ His man management, without doubt, I think. As a manager, he was, in my opinion, the best. But his man management was something which a lot of managers would struggle to match him with. He knew every player, he knew the ins and outs of every player. But his manner of management. میگه his manner of management دیگه خیلی تو گفت. یعنی راه مربیگریش manner میگن his manner of management یعنی راه مربیگریش یه جوری بود که خیلی مربیای دیگه نمیتونن به گرد پاشن برسن. A lot of managers would struggle یعنی چی؟ یعنی زخم کوشیدن، تلاش زیاد کردن. would struggle to match him with. مربیای دیگه باید خیلی تلاش کنن که برسن به پاش. He knew every player. تمام بازیکنان فوتبال رو میشناخت. یعنی دقیقاً همشون روانشون رو میشناخت. He knew ins and outs of every player. هم روان زندگی داخلی خارجیشون رو میشناخت. یعنی هم از درون هم از بیرون همه بازیکن‌ها رو میشناخت. شناخت کامل روشون داشت. He knew the way to speak to the player, how to get a reaction from them. He knew how to leave them out the team, and the player still thinking, "Oh, he's a great manager." He knew the way to speak to the player. میدونست که چطور با بازیکن‌ها صحبت کنه. Player یعنی بازیکن فوتبال. از play میاد یعنی فوتبال بازی کردن. He knew گذشته نوه، دونستن، میدونست که چطور با بازیکن‌ها صحبت کنه. He knew طریقه درست صحبت کردن با بازیکن‌ها رو میدونست. He knew میدونست که چطور. He knew how to play, how to speak to the player, how to get a reaction from them. میدونست که چطور ازشون اون ریاکشنی که میخواست دلخواهش بود یا اون اکت یا چیزی که میخواست رو عمل کنه به دست بیاره ازشون. یعنی میدونست که چطور باشون صحبت کنه که اون کاری که میخواد رو انجام بدن. He knew how to leave them out the team. میدونست که چطور بازیکن‌ها رو بیرون بازی قرار بده، یعنی بهشون بازی نده، تو نیمکت بنشونتشون و بازیکنایی که بیرون موندن همچنان دوستش داشته باشن و اعتقاد داشته باشن که بهترین مربی عالیه. And still یعنی چی؟ یعنی هنوز still think and the players بازیکنایی که توی نیمکتن still think you know فیلره، هیچ معنی نمیده. Players still think همچنان فکر میکنن که he's the best manager. همچنان فکر میکنن که اون بهترین مربیه. I think he's the only manager who could do that. Leave someone out, and then the player who is left out feel good about it. He was incredible. فکر میکنم که he's the only manager who could do that. تنها مربی که میتونه این کارو بکنه فقط الکس فرگوسنه. He's the only manager مربی. The only manager who could do that. که میتونه این کارو بکنه. چه کاری؟ بازیکن بیرون نگه داره و خوشحال باشه از این
leave حالا میگه کار رو تعریف میکنه leave someone out leave a player out یک بازیکنی توی نیمکت نگه داره leave out یعنی نگه داره بیرون leave a player out and the player who's left out و بازیکنی که بیرونه توی نیمکته who's left out جمله مجهوله player who's left out player یعنی بازیکن who is left out جمله مجهوله یعنی یه نفر بیرون نگهش داشته روی نیمکت نگهش داشته who's left out و بازیکنی که بیرون نگه داشته شده feel good about it احساس بدی نسبت رو نیمکت بودن نداره و خوشحاله feel good about feel احساس کردن حس خوبی داشته باشه he was incredible رو تون گفت میگه incredible همون دیگه incredible یعنی خارق‌العاده عالی فوق‌العاده. So what was his technique with you? How did he handle you? Because you weren't always an easy character. So what was his technique with you? چه تکنیکی که تو رو هندل میکرد تو رو کنترل میکرد چی بود؟ How did he handle you? Handle یعنی control. چطور کنترلت میکرد؟ How did he handle you? Because you weren't always an easy character. چون شخصیتی نیست که راحت بشه کنترلت کرد. You weren't always an easy character. Character یعنی شخصیت یک فرد و شخصیت یک فرد میگن character. No, I went, but he knew how to get a reaction from me. There were so many times, half-time games, I played well, and then we had players in the dressing room who hadn't played so well. No, but he knew how to get a reaction from me. نه چی نه؟ اینکه نمیتونست کاراکتر یا شخصیت من خیلی آسون نیست کنترلش. آره نه. No, but he knew ولی میدونست که چطور ریاکشن از من بگیره عملکرد درستی از من بگیره how to get a reaction from me there was so many times a half-time games نیمه استراحت بین دو نیمه رو میگن half-time games half-time یعنی چی؟ یعنی نیمه بازی نیمه اول یا میگن first half-time second half-time اون وقت استراحت خیلی یا مواقع بود there were so many times a half-time games I played well که خوب بازی کرده بودم و also there were also so many plays we didn't play so well و همچنین بازی هایی هم بود که hadn't played so well خیلی خوب بازی نکرده بودیم And he'd always come at me and come for me and then it'd end up a shouting match, we're shouting at each other. But he knew by doing that, he'd get a reaction from me, a good reaction on the pitch. He's always come at me, comfort me. همیشه می اومد پیشم بین دو نیمه وسط موقع استراحت می اومد پیشم. He's always come at me, comfort me. یعنی آرومم میکرد. Comfort me. And he ends up and he always ends up shouting much. آخرش هم می اومد آرومم میکرد در آخرم داشتم داد میزد and we shout at each other و آخرش هم رو سر هم دیگه داد میزدیم این تون but he knew by doing that he gets a good reaction from me ولی میدونست که با این کارش عملکرد خوبی از من میگیره نتیجه خوبی میگیره با داد زدن سرم he knew میدونست که چی he gets a good reaction from me by doing that یعنی با این کار داد زدن سرم a good reaction on the pitch یعنی چی زمین فوتبال میگن pitch a good reaction on the pitch a good performance یعنی یک عملکرد خیلی عالی توی زمین فوتبال Where for instance if he done that to Nani he wouldn't get that reaction he'd lose the player where if for instance if he'd done that to Nani حالا به طور مثال for instance یعنی به طور مثال where if یعنی اگر این کار رو به نانی میکرد نانی یکی از بازیکن‌های منچستر یونایتده میگه اگه سر اون داد میزد این نتیجه رو نمیگرفت و بازیکن از دستش در میرفت و اون نتیجه رو به دست نمیگرفت از طرفی شاید هم تیمو ترک میکرد پس این باعث میشد که قشنگ بازیکن‌ها رو بشناسه سر رونی باید داد بزنه به نانی یه جوری نانی یه جور دیگه بگه if
if he'd done that. if he had done that جمله شرطی دومه، ولی اصلا به گرامرش فکر نکنید. if he'd done that to nanny، اگه این کار رو با نانی میکرد، سر اون داد میزد، he wouldn't get that reaction. he'd lose the player. lose از دست دادن دیگه. he'd lose the player یعنی بازیکن از دست میداد، نانی از دست میداد. So he'd do it to me to get a reaction, but also he'd tell me to stop dribbling, aiming it at Nani. So he was really clever the way he done it, and he got a response from me, he got a response from the other players, and he just knew the right thing to do. So he'd do it to me. پس به این سر من داد میزد، این کار رو برای من میکرد. he'd do it to me, but also he'd tell me to stop dribbling. دریبل کردن دیگه فارسی هم داریم، دریبل کردن. میگفت که دیگه چی کنم؟ دریبل نکنم، تکراری نکنم. to stop dribbling. انقدر stop یعنی متوقف کردن، یعنی نکن این کار رو دیگه. he'd tell me، بهم میگفت که دیگه تکراری نکنم، دریبل نکنم. stop dribbling, aiming it at nanny. aim یعنی چی؟ یعنی هدف پاس دادن، یعنی هدف گیری کردن، بندازی براش. aiming at nanny، تکراری نکن، پاس بده بر نانی. So he was very clever the way he done that. و راهی که انجام میداد خیلی هوشمندانه، باهوشانه بود. the way he done that. He was very clever. توی بریتیش میگن clever، امریکن میگن clever. اون آرش تلفظ نمیشه تو بریتیش. clever یعنی باهوش. He was very clever the way he done that. طوری که از همون عملکرد میگرفت خیلی باهوشانه بود. یعنی سر من داد میزد، نظر اون داد نمیزد. So he got the response from me. response یعنی پاسخ، همون ریاکشن، عمل کرد. He got the response، چیزی که میخواست و از طریق من به دست می آورد، از بازیگرای دیگه هم، بازیکنای دیگه هم طوری که میخواست، اون جوابی که میخواست ازشون میگرفت. He got the response یعنی جواب رو میگرفت ازشون، جوابی که دلخواهش بود. He knew the right thing to do. کار درستی که باید انجام میشد رو میدونست. He knew، میدونست، the right thing یعنی کار درست، to do برای انجام دادن.